This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. اسم و صفت. مرد گرسنه. مرد گرسنه. هوای خوب. هوای خوب. تمرین 21. بشنوید و تکرار کنید. دختر زیبا. دختر زیبا. مرد جوان. مرد جوان. هوای سرد. هوای سرد. لیموی ترش. لیموی ترش. پنجره باز. پنجره باز. خانه بزرگ. خانه بزرگ. چیز خوب. چیز خوب. چیزهای بد. چیزهای بد. مردهای زشت. مردهای زشت. خانه‌های بزرگی. خانه‌های بزرگی. کدام دختر زیبا؟ کدام دختر زیبا؟ کدوم دختر زیبا؟ کدوم دختر زیبا؟ کدام خانه‌های بزرگ؟ کدام خانه‌های بزرگ؟ کدوم خونه‌های بزرگ؟ کدوم خونه‌های بزرگ؟ این دو پنجره بسته. این دو پنجره بسته. آن گربه سفید قشنگ. آن گربه سفید قشنگ. این در کثیف و کهنه. این در کثیف و کهنه.